چه خوش اومد این ویدیو قراره با هم دیگه بدوارز بازی کنیم. خب شروع شده پرهام. نه الان شروع شده. بذار من بیام بالا. نه من نزن چون میام بالا. ها؟ تو که همین الان افتادی پایین. نه دوباره افتادی؟ برای چی اینجا داری تو قلم رو من میکنی؟ نه دیگه نزن. خب بچه ها تخت نداری؟ بذار من تخت تو بذارم. میدی تختم بذاری؟ منم که افتادم. داشتم میرفتم قلم رو تخت تو بذارم. اوه چرا افتادی؟ دیگه بلاک اضافه داری بلاکم حروم نشه؟ بلاک اضافه تختم بذار. من که الان این پایینم چطور بیام تخت تو؟ بیا بالا. بچه ها ما بالاخره رفتیم بالا، تخت رو گذاشتیم. چی بهتر از این؟ و حالا مثلا اینو میندازیم پایین. بچه ها از اسکین جدیدی که خودم اینو ساختم توی برنامه لذت میبرین؟ کی پس بدوارز رو شروع میکنی؟ دوباره بچه ها دوباره ببینید ما چطور میریم بالا. روش کریتیو بله چیت که نمیزنیم ولی باشه میریم بالا. بله بیا بذاریم دیگه. تو الان سوروایول کردی منو. چی؟ تو که الان کریتیوی بسل کنم. حالا شروع شد. قرار نیست پل بزنی یعنی عاقبتش میمونی. من یه لحظه صبر میدی؟ صبر جایی که از صبر گذشته. پرت میشم این وقتی زدی به؟ چه تو هیک بلاک پشم که خودم میکنم. باشه پس منم این TNT رو میزنم. TNT تو بدوارز غیرقانونیه. زمین بدوارز رو نابود میکنه. TNT قانونیه بچه مگه TNT نمیخرن تو باز؟ تختم با TNT ترکوندی. نمیتونی بیاری برداریش کجا رفته؟ اصلا تو بدوارز با TNT آدم نمیتونه تختو بکنه. با TNT آره میدونم نمیشه تخت. TNT غیر فعاله. فقط میتونی جایی که غیر قانونیه بزنی. تو باید هر چیز بدوارز برو. بنا پشممو نکن خودم میکنم. دوباره پشم ندارم. وایسا من از قلم رو میکنم. بذار نکن. بذار من خودم میام میکنم. بذار برو دیگه. میگم نزن دیگه منو. بذار من دارم میکنم. نزن. خب بعد احساسش خوب شده. بذار من دارم میکنم. بچه احساسش خوب شده. بیا دیگه نیایم با عاقبتش فرخونده. غلطه ندارم. برو. کندم. خب آره کندی ولی با عاقبتش فراخونده ای. من که هنوز کشته نشدم. اگه یادم رفت اون وقت تو تختم کلیک کنم که قانونا بدوارز رو زدم زیر پا. قلم رو خودت اسپانچی بنا. وایسا من که نمردم. خب نموندی که نموندی ولی بعد تو قلم رو خودت بیای بالا. خب تو قلم رو خودم بس میشم اینجا پول بزنم قلم رو خودم دیگه داره زحمت میکشم. میتونی پول بزنی ولی اینش غیر قانونیه. تو هوا بایستادی؟ بنا کیه؟ الان داری چی کار میکنی؟ تختتو زدم. نه چرا منو کشتی؟ خب دیگه میخواستم بیام اینجا تخت بزنم. بنا این بدوارز قانونی نیست. من باید بیام بالا چون کشته شدم و دوباره میخوام بیام بالا. خب ببین آره همینه. ببین تو بدوارز بچه اگه اینو نمیدونستیم بیایم بهتون بگم که توی بدوارز نه این قبول نیست.
اگه اول بمیرید و بعدش تختتون رو بزنن دوباره اسپان میشین سر جاتون. و الان پرهامم باید همین بشه و جاش اسپان شه، ما هم با هم فایت بدیم. بیا جاد اسپان شو. بچه‌ها پرهام اومد بالا. باسا الان نکن، میخوام بیام باهات فایت بدم دیگه. نه نمیتونی. باسا نزن. تو بدوارز حتی زدنم ممکنه. بذار من قد کن. افتادی؟ آره افتاده. بذار من چسته چیزای فروشگاه توشه. ها؟ چسته مخفیه تو چیزای فروشگاه میگم. نه خوبه. چرا اینقدر میریم بالا واقعا؟ من چی کارم کنیم؟ میرم بالا. میدونم میخوای با این بزن. من که میدونم تو میس داری. میس نه، من دیگه کارم از میس گذشته. میخوای منو بزن؟ چی؟ سلام. واسه یه لحظه میشه لطفا من نزنی، من این راه درست کنم که اگه یه هر کدوم افتادیم نیفتیم. باشو نمیزنم، کمکت میکنم. پس یه راه درست کنیم. نه بیا. بچه‌ها تا حالا شما رفتید تو بدوارز واقعی و یه تیمی دوست شدید و باز برین تخت دیگه رو بزنید؟ ما که من همین مسخره بازی با یکی تیم یک دو نفره دوست شدم. باشم گفتی تخت ما بزنه. آره حالا بزن. من پشم کم دارم. نه بیا. پشم حالا پشم که نمیخواد. بیا هیبل بگیر. 7 تا هیبل. 7 که بیا من کمک. من خودت چند تا پشم داری؟ 59 تا. خب یکم شو بده. بیا. 12 تاشو میدم. خوبه بد نیست. بذار من تو ایونتون بچه‌ها پرهام رنگ سبز بود و منم یه بار رفتم زیر قلمروش که سبز بود. مرسی تو بدواری کانیه که من یه بار با یکی دوست شدم بهش انتقامم گرفت منو زد. آره بعضی همینطوری هم تو بدواز باشون دوست میشی میان آدم ها میزنن. چی بگونه؟ خب بیا بزنم. من نمیخوام بزنم. بیا با هم شادی کنیم. ها؟ دیگه نمیزنم. بیا با هم شادی کنیم. من خیلی بهت مشکوکم. نه به خودم من دیگه نمی کنم. بیا. خیلی بهت مشکوکم. وسط شادی کردن منو زدی. باشو میام یه کاری میکنم. بیا دیگه با هم شادی کنیم. بیا. من کاری نمی کنم. من هیچ حرف تو باور نمی کنم. چیکار کردی با؟ خودت یه کاری کردی. من یه کار نکردم. خودت نکردی. الان خودت نه. میخوام تو همیشه میافتی پایین. همیشه؟ مطمئنی؟ تو الان کجایی؟ هیبلایی که بهم دادی خیلی خوب شد. آره با TNT هم میترکونیش. دیگه وقت فایت دادنه. آقای پرهام شما یه دروغگو شدین. من که میدونم قرار منو بکشی.
بر همین قرار خودت باش آشناسی. بچه ها من الان دارم میکنم و آقای پرهام هم میخواست منو بزنه. بیا پایین فایت بده دیگه. پشمان تموم میشه. نه پشمام تموم نشده، هنوز یه استک 64 تایی دیگه دارم. حیف اون پشمایی که دادمت، حیف اون هیبلایی که دادمت. حالا دیگه آخرت اصلا من اینجور راه میرم دیگه به ادوارد که تمام شد، ولی دیگه به فایتمونه. تو هم همراه من بیا پایین. بیای پایین تو شهرمون راه بریم و همه دنبال کنیم و بزنیم. باشه. نه میگم الان نه، هنوز که شروع نشده. بهتره نمیافتیم دیگه. تو چرا این نمیگیری؟ کی؟ من که شیفتم. نه شیفتم. الان شیفتی. باسا اینقدر من نزن. وایسادن تو بدوارز نمی کنی. فرار! فرار! ببینم که بالاخره دست به فرار کشیدی. بذار از ساختمون آبی که به من ساخته برم. بچه ها لایک و دنبال فراموش نشه. خدا حافظ. سابم کنی.